به نام خالق هستی، روانشناسی فروش، فصل 7، پارت 1. هیچ حقیقتی به اندازه نگرش شما در قبال آن مهم نیست، زیرا نگرش شماست که شکست یا موفقیت شما را رقم میزند. نورمن وینسنت پیل. هر کاری که در فرایند فروش انجام بدهید، از اولین تماس تا بسته شدن قرارداد فروش و تحویل کالا یا خدمت تأثیری بر جای می‌گذارد، زیرا چیزی که خنثی باشد وجود ندارد. هر کاری بکنید یا مفید واقع می شود و یا لطمه می زند. چیزی را به بخت و شانس نمی توان واگذار کرد. اولین کلماتی که از دهان شما خارج می شود فرایندی را شروع می کنند که یا منتهی به فروش می شود یا فروش را منتفی می سازد. وقتی برای اولین بار یک مشتری را ملاقات می کنید، مقاومت او در برابر فروش در اوج خود قرار دارد. در واقع تمامی خریداران بالقوه و احتمالی در برابر فروش شما مقاومت نشان می دهند و این کاملا طبیعی است. این بخش طبیعی از فروش کردن در جامعه تجاری است. این شکلی از دفاع از خود است. دفاع از خود در برابر پیام‌های فروش. مشتریان به طور متوسط در روز در معرض حدود 3000 پیام بازرگانی قرار می‌گیرند. از زمانی که مشتری صبح از خواب بیدار می‌شود، با پیام‌های بازرگانی رادیو، تلویزیون، روزنامه، مجلات و تابلوهای خیابانی بمباران می‌گردد. مشتری به هر سمتی که نگاه می‌کند، یک آگهی تجاری می‌بیند: این را بخرید. برای اینکه کسی بتواند در یک جامعه بازرگانی دوام آورد، باید مقاومت شدیدی در برابر فروش از خود نشان بدهد. چون شما به عنوان یک فروشنده حرفه‌ای باید انتظار آن را داشته باشید که با این مقاومت روبرو گردید. تصمیم گیری. یکی از بهترین روش‌های برخورد با مشتری احتمالی این است که به او بگویید: آقای خریدار، از این که وقت خودتان را به من داده اید متشکرم. لطفاً راحت باشید. من نیامدم چیزی را به شما بفروشم. این منظور از آمدن من به اینجا نیست. اگر در شروع این عبارات را با تبسمی تحویل خریدار بدهید، او تا حدودی زیاد آرام می‌گیرد. البته هنوز در تردید است، اما تردید او به حد سابق نیست. بعد به او بگویید: تنها دلیل آمدن من این است که به شما نشان بدهم چرا بسیاری از همکاران شما این کالا را از ما خریدند و همچنان به خرید خود ادامه می دهند. تنها خواهش من این است که به حرفهای من گوش بدهید و بعد خودتان تصمیم بگیرید آیا این کالای مورد علاقه شما هست یا نیست. تقریباً بدون استثناء مشتری پیشنهاد شما را میپذیرد. او چیزی را از دست نمیدهد. در واقع او حالا میخواهد بداند چرا شمار کثیری از دیگران کالای شما را خریده اند. اما در این لحظه ذهن باز دارد و آماده است که به صحبت شما گوش بدهد. حالا نوبت شماست که با طرح سوالات متناسب و به جا بدانید که او در حال حاضر چه می کند و کالای شما چگونه می تواند نیازهای او را برطرف سازد. پس از آنکه از موقعیت خریدار مطلع شدید و نیازهایش را شناختید، می توانید کالای خود را به عنوان راه حل ایدئال برای برطرف کردن نیازهای او معرفی کنید. از مشتری جواب بخواهید. اگر مشتری گفت باید در این زمینه فکر کنم، می توانید به او بگویید: آقای مشتری، کاملا متوجه منظورتان هستم، اما می خواهم به من جواب بدهید. آیا این کالا خواسته شما را برآورده می سازد یا نمی سازد؟ و بعد اضافه کنید: با توجه به حرفهایی که به من زدید، فکر می کنم این کالا برای شما ایدئال است. مگر آنکه مطلبی هست که من از آن اطلاعی ندارم. این حرف
این حرف شما سبب می شود که خریدار دلیلی برای تردید کردن یا اعتراض داشتن به شما ارائه دهد. این به شما فرصتی می دهد که به مخالفت او جواب بدهید و به فروش خود برسید. اما وقتی مشتری می گوید می خواهم در این باره فکر کنم، شما کاری نمی توانید بکنید. اما وقتی مشتری دلیل تردیدش را می گوید، می توانید با درک موقعیت به او جواب بدهید. می توانید از این روش برای فروش هر کالا یا خدمتی استفاده کنید. وقتی می گویید شمار کثیری از دیگران این کالا را خریداری کرده اند و همچنان به خرید خود ادامه می دهند، از همان شروع شرایط مطلوبی برای فروش کالای خود به دست می آورید. قطعی کردن فروش. در اینجا با شما از روش حساب شده‌ای برای قطعی کردن فروش صحبت می کنم. در این مرحله قرار است از مشتری سوال مهمی بکنید. از مشتری بپرسید: آقای مشتری، اگر بتوانم بهترین سرمایه گذاری را در بازار امروز نشانتان بدهم، آیا در موقعیتی هستید که همین حالا $5,000 سرمایه گذاری کنید؟ این سوال ماهیت گفتگوی شما را تغییر می دهد. دیگر سوال این نیست آیا به صحبت من گوش می دهید، بلکه سوال این است تا چه اندازه می توانید سرمایه گذاری کنید. مشتری ممکن است بگوید بله، اگر این کالا به آن اندازه که شما می گویید خوب باشد، می توانم $5,000 همین امروز سرمایه گذاری کنم. بعد می توانید از خریدار بپرسید: اگر این کالا به واقع برای شما خوب باشد، آیا می توانید $10,000 یا بیشتر سرمایه گذاری کنید؟ خریدار می تواند جواب مثبت یا منفی بدهد. به هر صورت با این سوال می توانید از امکانات کسی که با او حرف می زنید مطلع شوید. توجه داشته باشید مشتری ممکن است به همان سوال اول شما جواب بدهد: نه، من نمی توانم $5,000 سرمایه گذاری کنم. در این صورت می توانید بپرسید: آیا اگر کالا مورد پسند شما قرار گرفت، می توانید $3,000 سرمایه گذاری کنید؟ که در اینجا ممکن است مشتری جواب بدهد: بله، فکر می کنم بتوانم این کار را انجام بدهم. مشتری واجد الشرایط. با این سوال شما متوجه می شوید کسی که با او حرف می زنید تا چه مبلغی می تواند روی کالای شما سرمایه گذاری کند. بعد از شنیدن این حرف در واقع مشتری به شما امکان می دهد کالای خود را ارائه کنید و ثابت نمایید که خرید این کالا به سود خریدار شما تمام می شود. توجه داشته باشید که می توانید این روش را در مورد هر کالا و محصولی به کار ببرید. خود من وقتی دوره‌های آموزشی فروش را می فروختم، از مشتری می پرسیدم: آقای مشتری، اگر بتوانم کاری کنم که شما در مدت 6 ماه تا 1 سال فروشتان را 20 تا 30% افزایش بدهید، آیا در موقعیتی هستید که همین حالا از من خرید بکنید؟ اگر مشتری جواب داد اگر بتوانید ثابت کنید می توانید فروش مرا 20 تا 30% افزایش بدهید، من همین حالا می توانم با شما قرارداد ببندم. حالا نوبت شما می شود که کالا یا خدمت خود را به طرز مطلوبی ارائه کنید و فروشتان را قطعی نمایید. گونه‌های شخصیتی خریدار. به طور کلی با 6 گونه یا تیپ شخصیتی در زمینه فروش‌های روزانه روبرو می‌شویم. لازم است که این گونه‌های شخصیتی را بشناسید و با هر کدام با توجه به گونه شخصیتی آنها حرف بزنید. 1. خریدار بی‌تفاوت. نخستین گونه شخصیتی که در فروش به او برمیخورید خریدار بی‌تفاوت و بی‌اعتناست. این نوع از خریداران 5% کل خریداران را تشکیل می‌دهند. این خریداران بالقوه بدون توجه به اینکه چه کالایی را به آنها عرضه می‌کنید اصولاً خریدار نیستند. اینها
بدبین، ایراد بگیر و اغلب افسرده یا بی‌علاقه‌اند. برای خریدار بی تفاوت مهم نیست که کالای شما چقدر خوب و ارزان است و سایر خریداران از آن چه استفاده‌ای کردند. حتی اگر بخواهید کالایتان را مجانی هم بدهید، او اهل خرید نیست. گهگاه به این دسته از مشتریان برمیخورید. اغلب آنها در زندگی شخصی و حرفه‌ای خود مشکلات فراوان دارند. آنها با زندگی و با شما برخورد سردی دارند. آنها به قدری مسئله دارند که برایشان مهم نیست شما به آنها چه چیزی را پیشنهاد می کنید. حتی اگر بی تفاوت‌ها بگویند در ازای خرید یک کالای $5 به آنها $100 جایزه می دهید، باز هم خریدار نیستند. پس نتیجه می گیریم حتی اگر به بی تفاوت‌ها بگویید در ازای خرید یک کالای $5 به آنها $100 جایزه می دهید، باز هم خریدار نیستند. آنها وقت شما را تلف می کنند. یکی از دوستان من زمانی یک کالای عالی را به قیمت $295 می فروخت. کسی که با او حرف میزد کاملا برای خرید و استفاده از این کالا واجد و شرایط بود و به آن احتیاج داشت و می توانست از عهده خرید آن کالا برآید، اما او یک خریدار بی تفاوت بود. دوست من هر قدر تلاش کرد مشتری به او جواب دهد بیش از اندازه گران است، بیش از اندازه گران است، بیش از اندازه گران است. سرانجام فروشنده که خسته و درمانده شده بود گفت اگر این کالا را $200 بفروشم می خرید؟ نه، هنوز هم بیش از اندازه گران است. دوست فروشنده هم گفت به قیمت $100 می خرید. مشتری گفت هنوز هم توان خریدش را ندارم و سرانجام دوست من گفت چطور است با $5 بخرید؟ باز هم نمی خرم. این نمونه یک مشتری بی تفاوت است. برای آنها مهم نیست. آنها منفی و بی تفاوت هستند. وقتی این اشخاص را می بینید به راحتی آنها را شناسایی می کنید. خودتان را با آنها خسته نکنید. به سر وقت مشتریان دیگری بروید. 2. خریدار حتمی. در جانب دیگر طیف خریداران به مشتریان حتمی و مطمئن برمیخورید. این خریداران هم بیش از 5% مشتریان را تشکیل می دهند. خریداران حتمی نقطه مقابل خریدار بی تفاوت است. خریدار حتمی دقیقاً می داند چه خواسته ای دارد، دقیقاً می داند دنبال چه می گردد و دقیقاً چه قیمتی حاضر است بپردازد. اگر کالای مورد علاقه او را داشته باشید، او حتما خریدار است. او خریداری مطمئن و حتمی است که معامله کردن با او خوشایند است. تنها کاری که باید بکنید این است که کالای مورد نظرش را به او عرضه کنید. این خریداران کمیاب و معدود هستند. خریدار حتمی مانند خریدار بی تفاوت شمار معدود دارد و هرگز از هر 20 مشتری به بیش از یک مشتری با این مشخصات برمیخورید. وقتی با این خریداران روبرو می‌گردید، همیشه آنچه را دقیقاً می‌خواهند به آنها بفروشید، سعی نکنید کالای متفاوتی را به آنها بفروشید. 3. خریدار تحلیلگر. گونه سوم مشتری خریدار تحلیلگر است. این خریداران 25% کل خریداران را تشکیل می دهند. نکته مهم برای این خریداران دقت و مطابقت کردن است. این خریداران می توانند حسابدار، مهندس، بانکدار، مسئولان مالی، مسئولان اعطای وام و متخصصان کامپیوتر باشند. آنها به اعداد و شمارگان دقیق، جزئیات و مشخصات دقیق کالایی که می‌خرند توجه می‌کنند. به آنها نشان بدهید و دقیق باشید. وقتی با یک خریدار تحلیلگر مواجه می‌شوید، باید آرام بگیرید و از تعمیم دادن اجتناب کنید. دقیق و مشخص حرف بزنید.
آمادگی آن را داشته باشید که هرچه را میگویند روی کاغذ اثبات کنید. هرچه دقیق تر و روشن‌تر حرف بزنید، این شخص به راحتی بیشتری تصمیم گیری می کند. هرچه درباره طرز کار، فواید، قیمت و جزئیات کالایتان به او اطلاعات بیشتری بدهید، او به طیب خاطر بیشتری از شما خرید می کند. خریداران تحلیلگر با عجله تصمیم نمی گیرند. آنها به تدریج و به کندی تصمیم می گیرند. آنها به فرصتی احتیاج دارند که محصول شما را تحلیل و بررسی بکنند. اغلب آنها سلسله سوالاتی دارند که باید به آنها جواب بدهید. آنها را به شتاب و عجله نیندازید. برای آنها تصمیم درست گرفتن به مراتب مهمتر از پرداخت پول و یا خرید با عجله است. 4. خریدار رابطه گرا. نوع مشتری دیگری که به آنها برمیخورید اشخاص رابطه گرا هستند. اینها حدود 25% کل خریداران را تشکیل می دهند که البته این بستگی به کالایی دارد که شما فروش می کنید. این اشخاص تا حدودی خویشتن‌دار هستند و ابرازگر نمی باشند. برای اینکه با این مشتریان کنار بیایید باید آرام بگیرید و به تدریج پیشرفت کنید. خریدار رابطه گرا به اشخاص بهای فراوان می دهند. برای آنها اینکه دیگران درباره کالا چه احساسی دارند و چه فکر می کنند مهم است. آنها وقتی می‌خواهند کالایی را بخرند به این فکر می‌کنند که دیگران درباره آنها چه نظری می‌دهند. آنها نقطه نظرهای دیگران را در ذهن خود تصور می‌کنند و برایشان نظرات دیگران از اهمیت فراوانی برخوردار است. این گونه شخصیتی دوست دارد که محبوب واقع شود. اینها نگران حرف مردمند. آنها همیشه برای خرید کالایی با دیگران مشورت می کنند که اغلب شمار آنها زیاد است. گاه آنها با فرد افراد خانواده و نیز دوستان و آشنایان مشورت می کنند و بعد درباره خرید کردن یا نکردن تصمیم می گیرند. انگیزه اصلی و مهم این اشخاص کنار آمدن با دیگران است. آنها خواهان هماهنگی با دیگران و کسب رضایت آنها هستند. در برخورد با این مشتریان به مشتریان قبلی که از شما خرید کرده و از کالای شما راضی هستند اشاره کنید. خریدار رابطه گرا می‌خواهد مطمئن شود که دیگران از کالای شما استقبال کرده اند. توجه داشته باشید وقتی خریدار رابطه گرا اتومبیل یا لباس می‌خرد برایش مهم است که دیگران درباره خرید او چه نظری دارند. تولید رابطه کنید. خریداران رابطه گرا مایلند از شما سوال کنند و نظر شما را بدانند. می‌خواهند بدانند سایرینی که کالای شما را خریداری کرده اند درباره این کالا چه نظری دارند. آنها دوست دارند با فروشنده رابطه ایجاد کنند تا بتوانند به راحتی درباره کالا یا خدمتی که برای فروش عرضه می شود حرف بزنند. وقتی با این خریداران روبرو می شوید اغلب آنها می خواهند 1-2 ساعتی با شما صرف وقت کنند و بعد هم از شما بخواهند دوباره به سر وقتشان بروید تا زمان دیگری را با شما صرف کنند. این خریداران را شتاب زده نکنید. خریداران رابطه گرا به تدریج و با تأنی تصمیم گیری می کنند. آنها اغلب مردد و دودل هستند. دوست دارند درباره مسائل و موضوعات زیاد بشنوند. ممکن است آنها بخواهند کالای شما را خریداری کنند، اما اگر کسی در این میان به آنها نظر دیگری بدهد ممکن است از خرید شما صرف نظر کنند. باید در برخورد با این مشتریان آرام و صبور باشید. 5. خریدار وظیفه گرا.
پنجمین نوع خریدارانی که ممکن است با آنها روبرو شوید خریداران شغلگرا یا وظیفه‌گرا هستند. آنها از ویژگی‌های شخصیتی یک مدیر برخوردارند. این خریداران صریح و ناشکیبا هستند و می‌خواهند مستقیما به اصل مطلب بپردازند. آنها تجارت مآب و به شدت عملگرا هستند و بیش از هر چیز به نتیجه فکر می‌کنند. این خریدار می‌خواهد بداند چه کالایی می‌فروشید، کالایتان چه می‌کند، او چه فایده‌ای از آن می‌برد، قیمت آن چقدر است، چقدر می‌تواند مطمئن باشد که کالا به موقع تحویل داده خواهد شد و زمان تحویل چه مدتی طول می‌کشد. در برخورد با این مشتری مستقیما به اصل مطلب بپردازید. این خریدار از صحبت‌های جزئی و کم ارتباط با کار خوشش نمی آید. علاقه ای هم ندارد که با فروشنده رابطه نزدیک و صمیمانه ای ایجاد کند. او می خواهد در اسرع وقت به اصل مطلب برسد. این نوع از مشتریان اغلب سرشان شلوغ است. شما با مراجعه به آنها سبب می شوید به این فکر کنید که از کار مهمتری باز مانده‌اند. آنها انتظار دارند شما به سرعت به اصل مطلب بپردازید. آنها می خواهند شما سریعاً به این سوالشان جواب بدهید: برای من چه سودی دارد؟ پس نتیجه می گیریم آنها می خواهند شما سریعاً به این سوالشان جواب بدهید: این برای من چه سودی دارد؟ روبرو شدن با این خریدار بسیار خوشایند است. کافی است به او نشان بدهید که با خرید کالای شما چه فایده‌ای عاید او می شود. اینها هم مانند سایر خریداران خواهان بهبود کار خود هستند و هرچه برایشان روشن‌تر باشد که کالای شما در کار آنها چه تحول مثبتی ایجاد می کند، به خرید از شما راغب‌تر می شوند. خریداران وظیفه‌گرا قاطع و روشن هستند. آنها می‌دانند چه می‌خواهند و اگر شما آنچه را که آنها می‌خواهند داشته باشید، به راحتی خریدار متاع شما می‌شوند. این خریداران هم 25% کل خریداران را تشکیل می‌دهند. 6. خریدار اجتماعی و معاشرتی. ششمین نوع خریدار اجتماعی و معاشرتی است. این گونه شخصیتی به شدت برونگراست. او دوست دارد با دیگران کار کند و به کمک آنها به نتیجه برسد. این خریداران به زمینه‌هایی علاقه‌مندند که احتیاج به هماهنگی زیاد میان گروه‌های مختلف دارد. خریدار اجتماعی به دستیابی و موفقیت بهای فراوان می‌دهد. به سبب ماهیت برونگرایی که دارد، توجه اصلی او خودش و سایرین می باشند. او دوست دارد درباره خودش و درباره شما حرف بزند. او مایل است به نتیجه و فایده خرید از شما فکر کند. در مواقعی این خریدار به سرعت خرید می کند و نیازی به دانستن جزئیات ندارد. در ضمن ممکن است رضایت بدهد کالایی را که از شما بخرد بعد از 2-3 روز این وعده را به کلی فراموش کند. به همین جهت بهتر است به محض آنکه با او به توافق رسیدید مراتب را مکتوب کنید. خریداران اجتماعی 25% کل خریداران را تشکیل می دهند. همیشه می توانید در صورت روبرو شدن با این خریداران آنها را تشخیص بدهید، زیرا آنها اغلب گرم، دوستانه، معاشرتی و علاقمند به شما هستند و سوالات فراوان می کنند. روش‌های خاص برای فروشندگان مختلف. اغلب فروشندگان موفق یا اجتماعی و معاشرتی هستند، یا مدیر و یا در نهایت ترکیبی از این دو گروه شخصیتی را دارا می باشند. گونه شخصیتی رابطه‌گرا نسبت به نقطه نظرهای دیگران بیش از اندازه حساس است و به همین دلیل برای او قطعی کردن فروش بسیار دشوار است. فروشنده با گونه شخصیتی تحلیلگر
به قدری به جزئیات و جمع‌آوری اطلاعات می‌پردازد که هرگز به یک مشتری زنگ نمی‌زند و اگر هم زنگ بزند به شدت خواهان دستیابی به جزئیات برای مشتری است و از این لحاظ نمی‌تواند سفارشی دریافت کند. اشکال بزرگ در فروش این است که همه ما می‌خواهیم دنیا را از دریچه چشم خود نگاه کنیم و بنابراین با همه به گونه‌ای رفتار می‌کنیم که انگار مانند خود ما هستند. اگر شما با گونه شخصیتی معاشرتی و اجتماعی باشید، با همه به گونه‌ای رفتار می‌کنید که انگار اجتماعی هستند. انعطاف پذیری شخصیتی. برای موفقیت در فروش باید شخصیت انعطاف پذیر داشته باشید. به عبارت دیگر باید لحظاتی به گونه شخصیتی خریدار دقیق شوید و بعد در قالب گونه شخصیتی او ظاهر گردید. اگر با خریداری از گونه شخصیتی رابطه‌گرا روبرو هستید، از سرعت خود بکاهید. سوالات فراوان بکنید و به رابطه توجه فرمایید. وقتی صرف کنید و به او توضیح بدهید که چگونه دیگران با خرید کالای شما به رضایت خاطر رسیده اند، او را شتاب زده نکنید و نخواهید که به سرعت تصمیم بگیرد. با کندتر حرکت کردن می توانید به این گونه شخصیتی فروش کنید. به هنگام برخورد با خریدار تحلیلگر باز هم باید آرام بگیرید و به جزئیات بها بدهید. به همه سوالات او جواب بدهید. ترجیحاً اگر بتوانید به سوالات او جواب مکتوب بدهید بهتر است. در جریان صحبت در صورت لزوم مکث کنید و بگذارید که خریدار به اندازه کافی فکر کند. صبور، مؤدب و مستمر باشید. آنچه را مشتری می‌خواهد به او بدهید. در برخورد با خریدار با گونه شخصیتی مدیر باید سریعاً به اصل مطلب بپردازید. حتی اگر خود شما اجتماعی و معاشرتی هستید و دوست دارید حرف بزنید و دیگران را بشناسید، به هنگام روبرو شدن با خریدار مدیر باید مراقب رفتار خود باشید. به سوالات او مستقیما جواب بدهید. هرچه این مشتری سریعتر به این نتیجه برسد که کالای شما به او کمک خواهد کرد، سریعتر اقدام به خرید می نماید. وقتی با یک مشتری با گونه شخصیتی اجتماعی روبرو می شوید، مثبت و گشوده باشید. وقتی مشتری درباره موضوعات شخصی یا تجاری حرف میزنند که هیچ ارتباطی با کالای شما ندارد، با ادب و احترام موضوع صحبت را به گونه‌ای تغییر دهید تا درباره علت مراجعه شما به او باشد. وقتی خریدار با خرید موافقت کرد، بلافاصله قرارداد را مکتوب کنید، زیرا این خریدار ممکن است موافقت قبلی خود را فراموش کند. وقتی صرف کنید و به مشاهده و تحلیل دیگران بپردازید. قبل از اینکه شروع به فروش کنید، به این توجه کنید که با چه گونه شخصیتی روبرو هستید و با رعایت این موضوع ارائه خود و پاسخ به سوالات را تدوین نمایید. به هنگام صحبت با مشتری به گونه‌های شخصیتی تحلیلگر، رابطه‌گرا، مدیر و اجتماعی توجه داشته باشید. به جلو حرکت کنید. شروع واقعی فرایند فروش زمانی است که فروشنده با مشتری رابطه مؤثری برقرار ساخته و اعتماد او را جلب نموده است. امروزه جلب اعتماد از اهمیت ویژه‌ای در کار فروش برخوردار است. تا زمانی که خریدار از شما خوشش نیاید و به شما اعتماد نکند، خریدار مطاع شما نخواهد شد. توجه داشته باشید که اعتماد کردن از هر موضوعی مهمتر است. هرچه محصول و خدمات شما بزرگتر باشد، وقت بیشتری طول می کشد که با خریدار به شرایط اعتماد و اطمینان و ارتباط مؤثر برسید.
در مورد فروش‌های کلان ممکن است لازم باشد که تمام جلسه نخست به شناخت یکدیگر اختصاص یابد. راه ایجاد اعتماد. بهترین راه ایجاد اعتماد در رابطه فروش این است که از مشتری سوال کنید و بعد با دقت به جوابهای او گوش بدهید. هرچه بیشتر نشان بدهید که به مشتری علاقه‌مندید، به همان اندازه مشتری علاقه‌مندتر خواهد بود که توصیه‌های شما را بپذیرد. تا زمانی که به عامل دوستی توجه نکرده اید، از فروش حرف نزنید. برای آنکه بتوانید کالای خود را بفروشید، ابتدا باید با خریدار دوست شوید. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.